سلام دوستای عزیز، خوش اومدید به یکی دیگه از ویدیوهای ما. امیدوارم که هر جا هستید حالتون خوب باشه و تا الان هم روز خوبی رو سپری کرده باشید. امروز برای نهار تصمیم گرفتم برنج قرمز، حالا نمیدونم چه اسم خاصی میشه براش گذاشت، لوبیا پلو میگن، استانبولی میگن، با لوبیا چشم بلبلی میخوام درست بکنم. رب میزنم و پیازاق داره، با شیوید درست میکنم، چون این لوبیا چشم بلبلی که میگم هم با شیوید درست میکنم برنجشو، هم با رب و پیازاق نمیزنم اون سبکی درست میکنم. حالا نمیدونم چه اسمی بهش میگه، اگه دوستان کسی میدونه که چه اسم خاصی داره این غذا بگی که ما هم بدونیم. لوبیاشو گذاشتم تقریبا بیشتر از نیم ساعت. نمیدونم چرا انقدر دیر میپزه این لوبیا چشم بلبلی. اگه حالا مثلا حبوبات دیگه ای رو تا حالا من گذاشته بودم شاید زودتر از این لوبیا میپختش، ولی خب دیگه تقریبا آماده است. باید بریزم توی آبکش. برنجم گذاشتم خیس خورده، یه مقدار پیازداغ درست بکنم و شروع کنم برنجو دم کردن. بعد بهار یکم سرما خورده، گلوش درد میکنه، دیشب براش سوپ جو درست کردم خورده. امروزم برای نهار گفت برای من سوپ جو، البته دیشب یه مقدار اضافه مونده، گفتش که حالا سوپ جو باشه اگه خواستم اونم میخورم، یه مقدارم سیب زمینی برام بذار آبپز بشه با تخم مرغ آبپز اونجوری بخورم حالا به هوای گلوش. حالا جداگونه سیب زمینی برای بهارم گذاشتم داره میپزه. توی این قابلمه لوبیا مونه، یعنی تقریبا دیگه آماده است. اینجا هم صدای قلقلش انقدر زیاده که چند تا دونه سیب زمینی کوچیک گذاشتم برای بهار این بپزه، بعد تخم مرغ بیارم داخلش بریزم. صبحم کلی حالا ظرف که بوده شستم هیچی، یه سری این شیشه ها برای توی کابینت بوده، صبح اینا رو درآوردم شستم، البته خالی شده بودن. یه دونش واسه کشمیشه، یه دونش واسه چاییه، یه دونش واسه لپس. این یکیشو یادم نیست دیگه واسه چی بوده که خالی شده. حالا شستم، بعد خشکشون بکنم بذارم توی کابینت. کشمیش گرفتیم بریزم داخل این، چایی هم همینجور، ولی لپه رو باید برم فروشگاه افغان بگیرم، لپه خوب و ریز اینجاها ندارن. اینم که واسه ترشی قرمز بوده خالی کردم، توی ظرف کوچیک یه مقدار تشم و دود ریختم. حالا اینو آبشون بره خوش بکنم جمعشون بکنم. برنجم که اونجا داره خیس میخوره و همین دیگه. بریم ببینیم. نگاه کنید اینجا البته نشون بدم برای توی این کابینت بوده. اون بالا میبینید اون شیشه لپه دارم، قبلا فکر کنم گفتم تو ویدیو اون لپش یه مقدار درشته، بعد خیلی زود پزه، یعنی تو غذا بریزی در عرض نیم ساعت دیگه، یعنی بیشتر بخواد بمونه له میشه. اونو گذاشتم یه وقت برای تو کوفته یا دولمه اینا چیزی درست کنم توی اون بریزم، برای قیمه استفاده نمیکنم. شیشه ها هم اینجا بوده، حالا باید بیارم پرشون کنم و بذارم توی این کابینت تا ببینم دیگه تو اون شیشه خالیه باید چی بریزم. البته اینجا توی این شیشه های اینجا چایی هم گذاشتم، بعضی وقتا حالا از این ورم دارم استفاده میکنم. توی اینم چی بوده خدایا یادم رفته، توش نقل ریخته بودم، از ایران آورده بودم، ولی خب ما چون شیرینیجات اینا نمیخوریم، نقله 1 سال خورده گذشته ما از ایران اومدیم، یه مقدار خیلی کمی از روشو خورده بودیم، بقیهش مونده بود اینجا. بعد دیگه به مرور زمان اون طعم و مزهش برگشته بود دیگه، اون چند روز پیش ریختم رفت. حالا اینم ظرفش خالی شده، باید یه چیز دیگه بیارم داخلش بریزم پر کنم. بریم اینو آبش رو خالی کنیم، بیایم پیازا و ربش رو بزنیم و برنجش هم بریزیم. خب برنجمونو دیگه ریختم داخل لوبیا و پیازاش، منتظرم که جوش بیاد اینو دمش بکنم. همونجوری که گفتم یه مقدار پیازاق و رب زدم، سرخ کردم، ادویه هم که همون نمک و فلفل سیاه و زردچوبه یه مقدار زدم. دمی هم درست میکنم، آبکش درست نمیکنم. این حالا جوش بیاد تا بخوام دمش بکنم. اون سیب زمینی هم که همچنان در برخواش میپزه. شیشه ها رو آوردم اینجا، هنوز یه مقدار خیسن، گفتم حالا اگه بخواد بمونه حالا خودش خوش بشه تایم زیادی میره. این پشه ها دوباره اومدن اسیر میکنم ما رو. حالا خشکشون بکنم. چای و کیش میشم اینجاست، باید بریزم توی ظرفا. چای معمولا ما از اینا میگیریم، اکثر فروشگاه میشه گفت اینو دارن، هم فروشگاه اتریشی دارن، هم فروشگاه ترک و افغان و همه از این نوع چایی دارن، میشه گفت راحت میشه پیدا کرد. مخصوصا تو فروشگاه لیدر من زیاد دیدم، حالا دوستانی که تو اروپا هستن
این چای اونجا هستش. چایش خیلی خوبه. ما چای زیاد گرفتیم، تست کردیم، چای ایرانی هم گرفتیم. این باز به نسبت خوبه، چایش درشت هم هست. حالا باز کردم نشونتون میدم. خیلی عطر نداره که بخواد اذیت بکنه، مثلا برای صبح که چای میخوای بخوری. خوش رنگ و خوش طعم چایش خیلی خوبه. حجمش هم تقریبا زیاده، 500 گرمه اینجا نوشته. قیمتش هم فکر کنم 4 خورده ایه. صبح هم تازه بلند شدم کلی کار انجام دادم، ولی دیگه اونا رو ویدیو نگرفتم چون دیگه حالا شرایطش نبود دیگه. قصد ویدیو گرفتن امروز اصلا نداشتم، گفتم امروز یه استراحت بدم به خودم، ولی باز دوباره گفتم نه بذار بلند شم. انگار یه جورایی عادت کردم ویدیو نگیرم نمیشه، ولی کارهای تو خواب خودمون که انجام دادم دیگه ویدیو نگرفتم. میز آرایش و کمد و کنار تختی و اینا رو همه رو گردگیری کردم، تمیز کردم. یه سری خورده چیزا توی کشوهای خودمون بوده، اونا رو مثلا ریختم رفت. خیلی وقت بودی مثلا این نرفته بودم جمع جور بکنم و یه سری اضافه ها رو بریزم بره دیگه. امروز هر چی که به درد نمیخوره، یه 3-4 تا اتکلونام مثلا تشون بود، شاید یه بار یا 2 بار نیاد به زور میشد استفاده بکنی. به هوا شیشه هاشون چون قشنگ بود نگه داشته بودم، ولی دیگه ریختم رفت. گفتم ولشون بذار بریزم. جا رو گرفته شلوغ کرده اونجا رو. خیلی از دوستان تو کامنت ویدیوهای قبلی می‌نویسن که ولاگ زیاد بذارید، یعنی ویدیو زیاد بذارید تو کانال. من سعی میکنم هفته‌ای 3 تا ویدیو مرتب بذارم. اگه بعضی وقتا میبینید در هفته 1 دونه یا 2 تا ویدیو گذاشتم، دیگه شاید شرایط یه جوری بوده که نتونستم ویدیو بگیرم، به خاطر همون مثلا تو اون هفته شاید 1 یا 2 تا گذاشتم، ولی تمام سعی خودم رو دارم میکنم. من خیلی از اتفاقایی که حالا تو روزمره‌مون برامون میفته تو ویدیوها نمیذارم، ویدیو ازشون نمیگیرم، در موردشون صحبت نمیکنم، چون شاید خیلی چیزا جالب نباشه، ناراحت کننده باشه. بالاخره همه تو زندگیشون یه سری مشکلات دارن، یه سری گرفتاری‌ها دارن دیگه. قرار نیست من همه اونا رو هم تو ویدیوها بگم یا بخوام نشون بدم. به خاطر همون یه وقتایی کمتر ویدیو میذارم. یه چیزیه که ببینید الان گفتم و نمیخوام بگم، ولی باز دلم طاقت نیاورد میگم، چون اگه الانم نمیگفتم توی ماهای آینده شاید یه تیکه ازش ویدیو میگرفتم بهتون، حالا اون اتفاقی که داره میفته رو نشون میدادم و در موردش باهاتون صحبت میکردم. اون هفته رفتم بیمارستان، دوباره وقت داشتم. عکسایی که انداخته بودم، عکسای رنگی از کلیه ها انداخته بودم، تو ویدیوهای قبلی مقدار توضیح داده بودم در موردشون. بردم نشون دکتر خودم دادم، گفتش که یه مشکل حالا نمیشه گفت بزرگ ولی خیلی کوچیکم نیست، برای حالا اون قطعه فلزایی که نمیدونم اسمشون چیه به دویچ، اون حالا قطعه‌ای که برای کلیه ها کار کردن، سمت راستم به مشکل خورده، چون خیلی درد دارم از وقتی که عمل کردم. 2 ماه بیشتر من آخرین باری که عمل کردم درد دارم. سابقه نداشت، سالهای قبل عمل میکردم اصلا به این مشکل نمیخوردم. بعد اون عکسی که انداختم توی عکس نشون داده کاملا که سمت راست به مشکل خورده. دیگه دکتر دید گفتش که هیچ کارش نمیشه بکنی، که مثلا بگیم نمیدونم دارویی بدیم، نمیشه، مجددا باید عمل بکنی که ما این قطعه رو تعویضش بکنیم. و بهم وقت داده. الان زمانی که دارم این ویدیو رو میگیرم به شما میگم توضیح میدم، تقریبا میشه گفت نزدیک فکر کنم 50 روز، 2 ماه کمتر بهم وقت داده که برم این عمل دوباره من انجام بدم. باز بهم گفته که احتمالش هست توی این تایم 2 ماه یه وقت خالی پیدا بشه، حالا یه کنسلی عمل داشته باشن، یه وقتی حالا آزادتر پیدا بکنن که بتونن عمل منو زودتر انجام بدن. گفتش که آمادگیشو داشته باش، ممکنه ما تماس بگیریم بگه آقا مثلا 2 روز دیگه 3 روز دیگه یا اصلا فرداش وقت عمل بهت میدیم، باید سریع بیای بیمارستان که کارتو انجام بدیم. ولی خب حالا اگه زودترم نشه، برنجم جوش اومد، حالا زودترم اگه نشه تقریبا گفتم دیگه کمتر از 2 ماه دیگه باید برم بیمارستان. اینم یکی از حالا نمیشه گفت مشکل چه اسمی روش گذاشت، حالا یه سری کارا و نمیدونم گرفتاریایی که تو زندگیمون هست. حالا نمیخواستم بگم ولی خب دیگه اگه وقتایی میگم که میبینی کم ویدیو میذارم، به خاطر این شرایط هم هست. بالاخره درد دارم، گرفتاریای رفتن اومدن بیمارستان و دکتر اینا پیش میاد، فرصتش نمیشه، یا مثلا اون حس حال و انرژی بالاخره باید باشه که من بلند شم یه ویدیو برای شما ضبط بکنم، انرژی خوب تو اون ویدیو داشته باشم تا دوستانی که ویدیو رو نگاه میکنن حس خوب بهشون دست بده، نه اینکه من با حس بد. بالاخره مشخص میشه تو ظاهر آدم، تو حرف زدن آدم که انرژی نداری و اون ویدیو گرفتنش هیچ فایده ای نداره. به خاطر همین
سعی میکنم وقتایی که حالم خوبه، انرژیم بیشتره، بیام براتون ویدیو بگیرم. ولش کن، سرتون درد نیارم. ان شاءالله این دورم میگذره و روزای خوبی رو در پیش داریم. امیدوارم که هر کسی گرفتار دکتر و بیمارستان هست زودتر مشکلش حل بشه و هیچ وقت پاش به دکتر و بیمارستان باز نشه. الهی آمین. از همینجا میگم برای همه دوستان، بعدش هم برای خودم. خب این برنجمون جوش اومد. گفتم دمی هم میخوام درست بکنم. یه هم بزن. به به بوی عطرش بلند شد. خیلی یه ذره زیرشو کمتر میکنیم که زود آبش تموم نشه. سیب زمینی هم فکر کنم دیگه پخته باشه. با یه چاقو الان پس بزنم ببینم وسطش نرم شده یا نه، چون سیب زمینیش کوچیکه، خیلی بزرگم نیست. این قابلمه‌مون رو می‌بینید اگه وقت رنگ و روش اینجوریه، این مخصوص آبپز کردن تخم مرغ و سیب زمینیه. چند بارم خواستم بندازم بره، باز دوباره دلم نمیاد، گفتم ولش کن. این خوبه برای آبپز کردن، چون قابلمه‌ها سیاه میشه توی قابلمه‌های دیگه بخوام درست بکنیم. اینو نگه داشتم برای اون تخم مرغ من یخچال درآوردم که خیلی سرد نباشه، بذارم براش آبپز بشه. برنجو دم کردم، اومدم سر وقت اینا. اول کشمشو بریزم. کشمشش خیلی خوبه. بعضی وقتا فروشگاه میگیریم خیلی هم رنگش تیره است، حالا نوع فکر کنم انگورشون خب فرق میکنه، و اینکه خیلی حالت چسبندگی دارن، انگار اون شهد و شیرینی انگور زده بیرون میچسبن به هم دیگه. ولی اینی که گرفتیم نگاه کنه چقدر قشنگ و دونه، بعد رنگش هم روشن و قشنگه. اینو از فروشگاه اشکور چند روز پیش گرفتیم. یه بسته‌ش رو فکر کنم 2 یورو یا 2.5 گرفتیم، تقریبا نیم کیلو هم هست. خب البته اینم کم استفاده میکنیم، یه وقتایی چی بشه کنار چای یه مالا 2 تا حب ازش میخوره. خب اونجا دوباره من آب سیب زمینی که پخته بود و خالی کردم، آب سرد ریختم به خاطر تخم مرغا که ترک بر نداره. الان زیرش زیاد کردم، داره جوش میاد، صدای اون نمیاد، فکر کنم کمش بکنم. اینم از ظاهر چایمو ببینید، دونه درشته، عطر داره، ولی مثلا مثل این چای معطرا که میخره خیلی بو داره اونجوری نیست. عطرش نرماله، به اندازه خودش خوشبوه. خب یه شیشه رو پر کردیم، الباش یه ظرفم که اینجا پره، میخوام دوباره تو هم پاکتش بمونه. از این کشای پول یه چند تا اینجا تو کشو گذاشتم، سایزای مختلف. الان این سایز بزرگه برشم برای این بسته، اینجوری میبندم که درش کاملا کیپ میشه، حالا چسبینا نمیزنم. این خیلی بهتره. هر دفعه حالا این تموم بشه بنازم برای کشش باز قابل استفاده است، میذارم اینجا. حالا برای چیزای دیگه که میخوام استفاده بکنم میزنم به اون بسته بندی ها. حالا 2 تا شیشه ها خالی مونده. یکیش گفتم یه مقدار اینجا ماکارونی شکلدار داشتیم تو مشما، بریزم توی اینم از این میذارم توی این کشو که حالا اون ظرف خالی شد اینا رو بهش اضافه کنم. غذامون آماده شد، کشیدم موقع خوردنه. گفتم یه ظاهرش هم نشونتون بدم ببینید چجوری شده. حالا بخارش هم میزنه تو دوربین. تعدیگش هم که برنجه، عجب تعدیگی هم شده. واقعا جای همه دوستان خالی. امیدوارم درست کنید و لذتش رو ببرید از این غذا. یه مقدار ترش گوجه هم اینجاست، بریم ما غذامون بخوریم. جای همه خالی. خب دوستان امیدوارم که تا اینجای ویدیو لذت برده باشید و خوشتون اومده باشه. یه چیز دیگه که الان خواستم نشونتون بدم، ما تقریبا میشه گفت دور و بر فکر کنم یه 10-12 روز پیش اینترنتی یه سری وسیله واسه بچه‌ها خرید کردیم. البته بیشترش واسه ستایش بوده. یه قلم واسه بهار بوده، چند قلم هم منو دارش با هم به اون وسیله ها خرید کردیم. ویدیو کاملش رو گرفتیم تو کانال بچه‌ها، احتمالاً تا الان گذاشتیم یا به زودی می‌بینید. تایم این ویدیوها با هم دیگه مقدار عقب و جلو میشه، به خاطر اون دارم اینجوری بهتون میگم که اگه نباشه به زودی می‌بینید. خریدایی که خودم انجام دادم و تو اون ویدیو خیلی کوتاه نشون دادم، از سایت شاین یا همون شین خرید کردم. اولین چیزی که خرید کردم از اونجا یه دونه اسپری مخصوص این روغن که میخوایم بپاچه، از اونا خریدم. قبلا از این اسپری های حالا آپاچ من میگم،
از توی چند تا فروشگاه دیگه من خریدم، ولی اونا وقتی آبو میریزی داخل اسپری خوب مثلا پخش میکنه. روغنی که ما داخلش ریختیم اصلا کار نکرد، بیرون نمی اومد اصلا روغن. نمیدونم اونا فکر کنم مخصوص آبه. حالا این داخلی بالاخره یه تیکه دستگاه کار شده دیگه، چون روغن غلیظه اونو نمیکشید بالا که کاملا اینو بپاچه بیرون. خاطر همون نشد از اون دستگاه استفاده بکنی. از توی سایت من دیدم که زده مخصوص روغنه این آبپاچا. من یه دونه خریدم تستم که الان اینجا نمیتونم تست بکنم برای اینکه میپاچه این ور اونور، روغنه خیلی کثیف کاری میشه. راضیم از این وسیله که خریدم چون واقعا لازم داشتیم زمانی که حالا آشپزی میکنیم برای یه سری غذاها. قیمتش هم تقریبا فکر کنم نزدیک 3 یورو بود، همین هول و هوش بود، بیشتر از اینا نبود، ولی خب دقیقش رو یادم نیست. یه چیزیه که خریدم یه دونه از این جا اسکاجی گرفتم. جا اسکاجی اینجا من چند تا مدل مختلف قبلا گرفته بودم، هر کدوم بالاخره یه ایرادی داشت یا مثلا دیگه خیلی قدیمی شد انداختم رفت. چند وقت پیشم یه دونه سبد سفید رنگ کوچیک گرفتم، گذاشته بودم کنار جام مایعی استفاده می‌کردم. یه دونه دستمال کوچیک ما همیشه داریم برای روی سینک ظرفشویی، فکر کنم معمولا همه خانم‌ها دارن تو آشپزخونه‌هاشون. حالا وقتی اونجا رو میشینیم خیس خشک می‌کنیم، هرچی هم که آبشو میچلونیم میگیریم بازم بالاخره اون نم و رطوبت داره. میذاشم اونجا روی سینک بازم اون کاملا خشک نمیشد. اینو دیدم توی اون سایتشون، دیدم این قسمت بالاها ببین 2 تا میله داره، کوتاه بلنده، دستگیره ها رو راحت میشه بندازی اینجا بمونه و خشک بشه. قسمت پایینش هم که این مدلیه، یه دونه سینی کفش داره، از اون قسمت جلو میبینی آب اضافه ها رو میتونی خالی بکنی. جنسش هم پلاستیکی، فلزی هم نیست. از این لحاظ خوبه، فلزی بود شاید به خاطر رطوبتی که اینجا داره زود زنگ میزد، حالا با اینکه روکش رنگم داشته باشه، ولی خب چون پلاستیکیه خیلی خوبه، ازش راضیم. اینم قیمتش فکر کنم دورور 2 یورو خورده، به قیمتش خیلی خوب بود. یه وسیله دیگه که خریدیم، این هم به درد من میخوره هم به درد داریش میخوره برای ویدیوهامو. حالا احتمالا خیلی از دوستان دیده باشن. این یه کمربنده به این صورت، ببینید میفته این قسمت سرشونو گردن، اینجایی که پایه داره این میفته این قسمت بدن، این قسمت جلو میفته. شما اینجا پایه داره، اینجوری نشون بدم، این پایه هست. شما گوشی موبایل رو میذارید اینجا، حالا قدی یا افقی برای یوتیوب اگه بخواید بگیری فرق نمیکنه، برای اینستا برای یوتیوب در دو حالت میتونید ازش استفاده بکنید. اینم از این وسیله‌ای بود که خریدیم. آخرین چیزی که خرید کردم یه دونه مایو برای خودم خریدم. اول نشونتون میدم بعد توضیح کاملش رو بهتون میدم. ببین اینجوریه، آستین داره یکم و یه کوچولو دامن داره به این صورت. یه دونه اینجوری شلوارک مشکی هم داره. جنسش هم خیلی خوبه، پوشیدم، سایز و اینا همه چیش عالی بود، جنسش هم خیلی خوبه. قیمتش هم دورور فکر کنم 12-13 یورو بود. مایو اینجا زیاده، اون چیزی که با میلم باشه مثل این باشه راحت باشم استخمیرم پیدا نکردم. چند سالی پیشم از توی یه دونه فروشگاه لوازم ورزشی فکر کنم ویدیوش هم گرفتم گذاشتم تو کانال هست، از اونجا رفتم مثل همین شلوارکی فکر کنم ولی خب یه ذره بلندتر بود، از اونجا یه دونه شلوارک ورزشی گرفتم، یه دونه هم تیشرت گرفتم، تیشرت ساده مشکی آستین کوتاه، 2 تیکه اونجوری گرفتم، استخمی رفتم اونا رو میپوشیدم. این سایت دیدم این مایه ها رو داره، تقریبا اون سبکی هست که من دلم میخواد و خوشم میاد، اینم از اونجا گرفتم. دوستانی که تو اروپا هستن اگه این سایت خرید کردم واسه هم تو کامنت بنویسید که شما هم خرید کردید، راضی بودید از این سایت یا نه. ما تقریبا میشه گفت راضیم، هممون بچه‌ام چون خرید کردن اونا هم راضیان. وسیله که خریدن خوب بوده، لباس گرفتن بچه‌ها کیفیتاش نسبت به قیمتاش خوب بوده و اینکه احتمال داره دوباره بچه‌ها در آینده نزدیک خرید بکنن. دم غروب هم هست، امروز هوا خیلی سرده، به شدت سرده، احساس میکنم بخواد برف بیاد، یعنی اینقدر سرده هوا. یه نیم ساعت پیش بلند شدم یه دونه کیک درست کردم، کیک پرتقالی، شیر که اون دفعه توی کیکمون ریختم این دفعه آب پرتقال ریختم. تمام موادی که امروز هم داخل کیکم ریختم به اندازه همون موادی بوده که توی اون ویدیو من کیکو درست کردم. حالا اگه دوستان بخوان اندازه‌هاشو بدونن میتونن تو اون ویدیو برن نگاه کنن، تو 1-2 تا ویدیو گذشته بوده دیگه. امروز هم از اون صحنه
درست کردن کیک نگرفتم، گفتم شاید خب تکراری باشه و حوصله‌تو نگیره. حالا منتظرم تا کیکمون آماده بشه. تقریبا میشه گفتش یه نیم ساعته. آره 30 دقیقه است گذاشتم. یه 10 دقیقه نهایت 15 دقیقه دیگه باید بمونه تو فر. دیگه آماده است. بیاریم تست کنیم ببینیم چه جوریه. دوستان کیکم آماده شد. دفعه در آوردم، یه مقدارم خنک شده. گفتم ظاهر کیک رو بهتون نشون بدم. نسبت دفعه قبلی که تو ویدیو نشونتون دادم کیک رو درست کردیم، یه مقدار ظاهرش بهتر شده، بهتر پف کرده. تنها کاری که این دفعه انجام دادم همونجوری که گفتم فقط به جای شیر من آب پرتقال ریختم و اینکه همون مرحله اول اون تخم مرغمون رو با شکر که من قاطی کردم این دفعه این مقدار بیشتر هم زدم، یه مقدار اون مایه و حالت پف کرده پیدا بکنه، ولی سری قبل کمتر زده بودم. حالا فکر کنم همون هم زدن یه مقدار بیشتر باعث پف بیشترش هم شده. حالا احتمال میدم چون وگرنه تمام مواد همون موادی بوده که دفعه قبلی استفاده کردم به جز شیر. خب اینم ظاهر کیکمون. جای همه دوستان خالی. یه تیکه هم بورش بزنم نشونتون بدم بافتش رو ببینید چه جوری شده. این از ظاهرش. حالا بذارم اینجا توی ظرف. این مقدار هنوز گرمه، بخور ازش بلند میشه. خب دوستان امیدوارم که ویدیو امروز هم لذت برده باشید. هر پیشنهاد نظری داشتید واسمون بنویسید، همه رو میخونیم، سعی میکنیم بیشتریاشون هم تا اونجا که بتونیم جواب بدیم. تا یک ویدیو دیگه، خدا نگهدار.